اسلام دستور میدهد مردان ختنه بشوند. حتی طب امروز در آمریکا و اروپا فرمایشش همین است که مردان باید ختنه بشوند. اما 1400 سال محمد امین صلی الله علیه و سلم بهترین رهبر جهان دستور میدهد که ختنه بکن. اینقدر اهمیت قائل شده اسلام به این نظافت به خاطر اینکه اسلام بر اساس این پاکی بنا شد. اسلام هم ظاهر پاک هم باطن پاک میخواهد. ظاهر بدون باطن، باطن بدون ظاهر اسلام نمیخواهد. ظاهرت را به ظاهر اسلام، باطنت را به باطن اسلام آراسته بکن. امام ربانی نور الله مرقده میگه ظاهرت را به ظاهر اسلام و باطنت را به باطن اسلام آراسته بگردان. عزیزان من، ارزش که برای نظافت اسلام داده، اهمیتی که نظافت در اسلام دارد در هیچ دینی ندارد. اسلام میگوید وقتی از خواب بلند شدی به ظرف دست نزن تا 3 مرتبه دست خود را نشستی. اسلام میگوید ناخون بلند اجازه نیست برای زنان و مردان که میگویند اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. ناخون خود را هر هفته کوتاه بکند. این موارد بهداشتی اسلام است. حرف اول در طب را اسلام میزند. اسلام میگوید ناخون بلند نه برای مردان نه برای زنان اجازه نیست. برای چی؟ برای اینکه میکروب جمع میشود، مریضت میکنه. اسلام میگوید وقت در جمع حضور پیدا میکنی که روز جمعه است یا روز عید است، غسل بکن. تعفن و بدبویی را به همراه خودت انتقال نده، فضا را خراب نکن، مردم را به بیماری سوق نده. اسلام میگوید موهای اضافی بدنت را همه را بگیر، به خاطر که محل جمع شدن میکروب است. اسلام دستور میدهد مردان ختنه بشوند. مردان ختنه بشوند به خاطر اون پوست محل است که اونجا جراثیم و میکروب جمع میشه. امروز طب در دنیای آمریکا و اروپا این را به اثبات رساندن. اونها نه از لحاظ این که دینشان گفته، بلکه امروز طب میگوید که اون پوست اگر در آله تناسلی مرد باشد سبب بروز امراض می شود. حتی طب امروز در آمریکا و اروپا فرمایشش همین است که مردان باید ختنه بشوند. اما 1400 سال محمد امین صلی الله علیه و سلم بهترین رهبر جهان دستور میدهد که ختنه بکن. الله اکبر. اسلام میگوید اسلام و نظافت خوک نخور. توجه کردین به این؟ اسلام میگه خوک حرام است، نجس است، از هیچ چیزی استفاده نکنین. امروز طب ثابت کرده که چقدر جراثیم و میکروب در گوشت خوک است. برای این جوانان مطالعه بکنین. یک کتاب را به جوانان ما پیشکش میکنم، اسلام بنیادگذار عصر جدید. این کتاب را بردارین تا جایگاه خود را و دین خود را پیدا بکنین. فارسی ترجمه شده. اسلام و بنیادگذار عصر جدید. اسلام میگه خوک استفاده نکن. اسلام میگه شراب ننوش. موارد بهداشتی اسلام برای که عقلت را خراب میکند، تمیز بین حق و باطل را از تو میگیرد، تمیز و شناخت بین مادر و دختر و همسر را از تو میگیرد، ادب را از تو میگیرد. بی ادب میشه کسی که شراب مینوشه، به امراض گرفتار میشی، سرطان شش و جگر پیدا میکنی. اسلام میگه شراب ننوش. اسلام و نظافت. چرس استفاده نکن، بدبو میشی، گنده میشی، مریض میشی.
اسلام میگه سیگرت حرام است. سبحان الله. یک بار خب بگو الله اکبر. چه رهبری داشتیم، چه دینی داریم ما. دخانیات را حرام قرار داده بود همشون، چون دو وقت سیگرت نبود، سیگرتی که ما امروز داریم. ولی اسلام میگه از دخانیات استفاده نکن. دنیای اروپا و آمریکایی که امروز دم میزنن که ما بشر دوستیم، دم میزنن که ما موارد بهداشتی رو در دنیا ما عرضه میکنیم. در 1995 و تا 2000 محاسبه ای که شده در آمریکا و اروپا 80 میلیارد دلار به سیگرت مصرف شده. 80 میلیارد دلار به سیگرت مصرف کرد، آتشش زدن، پول را آتش زدن، در حالی که در کشورهای اروپایی، آفریقایی نان برای خوردن نداشتن، صدها و هزارها نفر از گرسنگی مردن. اسلام و نظافت 80 میلیارد مصرف کل جمعیت کره زمین است. فقط دود هوا کردن. مثل که کسی یک دلار برداره، $100 سر آتش بگیره بسوزانه، او را به شما چی میگی؟ میگین چی شده؟ دیوانه شده. $100 را میگیره میسوزانه. شاید همونهایی که 80 میلیارد دلار را آتش زدن، اگر من و تو یک $100 برداریم سر آتش بگیریم، به ما و تو دیوانه بگوید. ولی چه زیباست که امروز فکر جوان باز شود. جوان بشناسه دشمن را، نیرنگ و ترفند دشمن. او 80 میلیارد دلار را آتش میزنه، کسی اونا رو دیوانه نمیگه. بازم عاشق آمریکا و اروپا هستیم ما. یکی از دوستان با ما گفت سبحان الله، اسلام عزیز چنان پیروان خود را تربیه کرده و اونون که مسلمان واقعی هست، مسلمان است که از الله میترسد، اون دنبال کامراهای مخفی شهر نمیگرد، دنبال کامرای مخفی بانک نمیگردد، دنبال کامرای مخفی دفاتر نمیگردد، برای این که میداند که خدا 2 تا دوربین خیلی قوی به نام کرامن کاتبین به شانه راست چپ من گذاشته است. به شانه راست چپ من گذاشته. 6 ساعت در آمریکا برق رفت، شب از طرف شب 6 ساعت برقشان رفت. بعد از آمدن برق 1000 جرائم در آمریکا در همون 6 ساعت ثبت شده بود. 1000. در حالی که امروز میگه من حرف اول در دنیا میزنم، ابرقدرتم هستم، متمدنم هستم، در حالی که 6 ساعت در آمریکا برق نبود 1000 جرم اتفاق افتاد. ولی اگر به معنای واقعی امروز مسلمان الله خود را بشناسه، این دین عزیز و ناب خود را بشناسه، تو را به خدا قسم ما با تو به کامرا نیاز داریم. زیر لحاف هم به کامرا نیاز نداریم، داخل خانه تاریک هم به کامرا نیاز نداریم. اونی که الله را میشناسد این آیه را همیشه تکرار میکند. الم یعلم، بخوان الم یعلم بان الله یرا. چه کامرایی هست، چه کامرایی هست. ای خدا این شعور رو به ما نصیب بگردان، این درک رو به ما نصیب بگردان که به این آیه ها عمل بکنیم. الم یعلم بان الله یرا. چقدر من زیاد میخوانم به خاطر که اگر این در زندگی یک جوان زنده شد، به این آیه جوان عمل کرد، این جوان مستقیما ویزای بهشت را گرفته است. جوان، این نفس من و تو را به ناپاکی سوق میدهد. نفس به نام نفس اماره من و تو را به ناپاکی سوق میدهد. جوان متوجه باش که خود را تباه نکنی. جوان نگذار که این نفس من و تو را تباه بکند. جوان دعا کن، گریه کن که خدایا ای رب من
به من نفس لوامه و مطمئنه و راضیه و مرضیه نصیب بگردان که هم در خلوت خدایا تو باشی، هم در جلوت تو باشی. خدایا ریا را از من دور کن، مرا صوفی پیش مردم گرگ در خلوت نگردان. خدایا صوفی پیش مردم شیطان در خلوت نگردان. دعا بکنید در حق یکدیگر که الله به ما شما نفس مطمئنه نصیب بگردانه. او کسی که به کامره خدا یقین و ایمان داشته باشد، تو رو به خدا قسم در خلوت با موبایل خود گناه میکنه. چند فیصد مردم در خلوت امروز گناه میکنه؟ قضاوت به دست خود شما. 6 ساعت در آمریکا برق رفت، 1000 جرائم ثبت شد. تو مسلمانی، الله برای تو، چون تو خیلی قویسی، دوست الله است، دوست داره. الله میگه من خودم کافی هستم برای تو. اگر مرا دوست داری بدانی که او میبیند.